یا شیخ سوالی دارم. کودک در مجلس درس ندید بودی؟ نقلی نیست. سائل را باید جواب داد. خدا میتواند هر کاری که میخواهد بکنه؟ هر چه خواهد. حتی خلاف اون چه هست؟ روز و شب کنه؟ قطعا. این چیست که میپرسی؟ حرف کودکانه. حضرت شیخ 2 علاوه بر 2 چند میشه؟ این را همه میدانم. خب من طفل بیش نیستم. میشود 4. اگه خدا بخواد میتونه 5 بشه؟ آری. پس میتونه مسلمونو گرب کنه و کافر و مسلم؟ بیشک. بچه پس اگه همش به دست اوست و ما بی اختیاری معابد و فاسق برای اوست، پس شما چرا اینجا جمع شدید؟ همه اینها که از جهد و عبادت میگید یک سر بیهوده میشه. پس بهتر نیست جماعت به خونه هاشون برن و کار به خدا بسپارن؟ اینها را کدوم آدم نابخرد فاسد اخلاقی به تو یاد داده ها؟ ما که زی اختیار نیستیم، لابد خدا. این طفل نامسئول را به بند کنید. شیطان در او حلول کرده است.